برخش هر کی فضل نه وصلش دوای دل درد دل عاشقان وصلش دوای درد دل عاشقان سبحان الله آن را که در دانست دانای بکار کسی که برسن خانش زیر زچینان است محبتی همه بیرون کنه سراچه جان خود بودین سب ساله که یاد میتسید محبتی همه بیرون کنه سراچه جان چرا که منزل جانان سراچه جان است مگو که راه حقیقت دراز و باریک است که کعبه حرمش در سر بیابان است نگو که سخت از مسلوک نمیتان بلکه الله تعالی از رگ گردنم به ما نزدیکه به شرطی که ما متوجه باشیم هر آن که یافت در این راه کام اول یافت نیافت آن که نچسبید و پا به دامان است اگر برای حقیر و محنت حق ورز رای حق طلبی شیوه محبان است یک را که فهمیدی احساس پایزه کردی تو ضرورت بی نیست باید تو دلائل بگوی بکوی دوست و خود را شناس قطب الدین شناخت هر کی خودش راز العرفان است نزدی خدا چو تحفه به از نیاز
نشسته بودی همون گناه های تا به یادت بیاد متوجه فیض الهی تو دیگه جا نزن اینی میره نیاز میگن که با الله احتیاجت تا پیش نزد خدا چو تحفه بی از نیاز انوار سیفیہ چینل کو سبسکرائب لائک اور شیئر بھی کریں نیو نعت نیو تقریر اردو زبان فارسی زبان الله چقدر خوب میگن در جستجوی پروردگار ذوق پیدا کن سوز پیدا کن الله بیشک در جستجوی دلبر خودت پیش کن کین در برای مردم تو نازکی براو که زهر حال دردش تو نازکی براو که زهر حال دردش عشقش نیاز